I've been having dreams. There's something happening to me. There's something awakening in my mind I can't control. You are not prepared for what is to come. سلام به سینماچی، خوش اومدید. تو این ویدیو میخوایم درباره فیلم دونه 2 صحبت بکنیم. فیلمی که دیروز من دیدم و بعد از تماشاش قبل از اینکه بخوام ویدیویی رو ضبط بکنیم احساس کردم که باید 24 ساعتی بهش فرصت بدیم تا رسوب کنه، ته‌نشین بشه و بعد بشه در موردش صحبت کرد. خیلی همیشه در موردش صحبت کرد. شاید بیشتر از یک ویدیو جا داشته باشه تا در مورد دون صحبت بکنیم. درباره لایه ابتدایی داستان برمیگرده به 21,000 سال بعد، 10,000 سال بعد از جهاد باتلری که توی اون بشر به این نتیجه میرسه که باید کامپیوترها و هوش مصنوعی رو از زندگیش حذف بکنه. اما این حذف نهایتاً موجب این میشه که به خاطر نیازهایی که وجود داره در جهان اون روز و در زندگی اون دوران مجبور میشن خود بشر رو به توانایی برسونن که شبیه به کامپیوترها بشه. یعنی در اصل تفاوت کلی ایجاد نمیشه بعد از اینکه ما کامپیوترها رو شکست میدیم، چون مجبوریم برای اینکه بتونیم بهتر زندگی بکنیم خودمون رو تبدیل به یک سری کامپیوتر بکنیم. و ما میبینیم که فرقه های مختلفی و انسان های مختلفی مجبورن یک نیروی مافوق بشری در خودشون به وجود بیارن تا بتونن توی اون دوران زندگی بکنن. برای به دست آوردن این نیروی مافوق بشری به چیزی به اسم ادویه نیازه. درباره ادویه من دیدم خیلی‌ها به این اشاره دارن که ادویه میتونه نمادی از نفت در خاورمیانه باشه، اما به نظر من نمادی از نفت نیست و نمادی از در واقع اون جوهره و اون بنیه انسان‌های این بخش از جهان و این تمدن جهانیه. شاید نفت اون آبی بوده که از اون سرزمین گرفته شده، چون ما می‌دونیم آراکیس قبل از این یک سیاره پر آبی بوده و به خاطر کرم‌های کوچکی که وارد این سیاره کردن، سیاست‌های جهانی و قدرت‌های دیگر جهان، این کرم‌ها آب اون منطقه رو به بدن خودشون جذب کردن، خودشون تبدیل شدن به یک سری کرم‌های عظیم و جثه و اون سیاره رو خشک کردن. در واقع در آراکیس همونطور که در لایه دوم داستان میدونیم یک نمادی از خاورمیانه است که توسط قدرت‌های مختلف جهانی داره کنترل میشه. این آبادانی که ازش گرفته شده مربوط میشه به دورانی که نفت در اون تموم شده. حتی این کرم‌های بزرگی که ما توی این صحراها میبینیم خیلی ما رو یاد نهنگ میندازه، حتی میشه نهنگ سواری کرد. در واقع اون جهان پر آب تبدیل شده به یک صحرای بزرگ با نهنگ‌هایی که توی اون دارن زندگی میکنن و اینها نتیجه سیاست‌های جهانی قدرت هاست. این کلیت جهانیه که در واقع داره فرانک هربرت برای ما میسازه. اما برای اینکه بهتر بتونیم با این جهان آشنا بشیم و ببینیم دیدگاه کسی که این جهان رو خلق کرده چطور بود، باید با فرانک هربرت بیشتر آشنا بشیم. یک خبرنگار محیط زیستی که در واقع نویسنده نیست. یعنی تنها اثری که فرانک هربرت خلق کرده همین دنیای تلماسه و به نظر میرسه خیلی وام گرفته از شغل و دنیایی که توی اون زندگی میکرده. یعنی یک خبرنگار محیط زیستی. و من سالها خبرنگار بودم و با فضای ذهنی این شغل آشنا هستم. موقعی که شما خبرنگارید مدام با دو مسئله روبرو هستید. یکی سیاست‌های جهانی و
اجتماع و مهمتر از همه تأثیر تصمیمات سیاسی بر جامعه. موقعی که شما در یه مدت طولانی خبرنگار هستید میبینید که یک تصمیم سیاسی که مثلا امروز گرفته شده چطور بر اجتماع در چند سال آینده تأثیر گذاره و چقدر مسیر رو عوض میکنه. خب حالا فکر کنید در کنار این شما یک خبرنگار محیط زیستی هم هستید و دغدغه‌های محیط زیستی هم دارید. از مجموعه یک همچین تفکری که تسلط کامل داره بر سیاست‌ها، تصمیمات سیاسی و تأثیرشون بر اجتماع و محیط زیست، یک همچین جهانی رو ممکنه خلق بکنه. این رمان در دهه 60 میلادی نوشته شده، دورانی در آغاز جنگ سرد که همونطور که میدونیم جنگ سرد یک جنگ نیابتی بین دو قدرت بزرگ شرق و غرب بوده. توی این داستان هم ما نمادهای بسیار زیادی رو از جنگ نیابتی یا جنگ سرد میبینیم توی اون فضایی که وجود داشته. از روسیه که هارکونن ها هستند، از اسمهاشون ولادیمیر میشه این رو فهمید، و از نماد پرچم هاشون که یک داسهای تیشه داری هستش، و از سمت دیگه امپریالیسم و قدرتی که به آمریکا و دنیای غرب میشه اشاره کرد. دو قدرت جهانی به صورت واضح از منطقه‌ای به نام خاورمیانه، منطقه‌ای که خودشون تبدیل به بیابان کردن تا از ادویه‌اش استفاده بکنن، دارن سوء استفاده میکنن و بر سر این سوء استفاده بر سر جنگ هم هستن با هم. در دیدگاه آقای فرانک هربرت و در دنیایی که بعد از جنگ جهانی دوم شکل گرفت و جنگ‌های سرد آغاز شد. اما موضوع اصلی فیلم و موضوع اصلی رمان برمیگرده به نگاهی که به رهبریت و جامعه وجود داره، که یک جامعه چطور میتونه منفعلانه بشینه و منتظر یک منجی باشه، و آیا این انفعال در خاورمیانه تنها کاریه که مردم این سرزمین دارن برای نجات خودشون میکنن. اما لایه مفهومی و معنایی که توی فیلماش روبرو هستیم بحث منجی، انتظار برای منجی، رهبریت یک جامعه و رستگاری یک جامعه. دیدگاهی که آقای فرانک هربرت به این داستان داره اینه که مردم خاورمیانه تا حدودی منفعل نشستن و با توهم و انتظار و امید منتظر یک رهبری هستن که بیاد اونا رو نجات بده، در حالی که به نظر میرسه رویکرد اصلی که ما توی فیلم یا رمان داریم میبینیم اینه که یک جامعه برای رسیدن به رستگاری و برای ساختن اون بهشت موعود نیاز به منجی داره که از اتحاد خود اون جامعه سرچشمه میگیره. به طور مثال تفاوت دو قهرمان و ضد قهرمانی که ما توی داستان داریم، در واقع اون منجی که پاول تبدیل میشه بهش، کسیه که همه جنگ ها رو و همه رویکردهاش رو بر اساس پشتوانه مردمی جلو میبره. اما اون سمت دنیای ضد قهرمان های ما دنیای آدم های دیکتاتوری هست که حتی نزدیکترین افراد، چه از لحاظ خانوادگی و خونی چه از لحاظ حکومتی، به خودشون رو به راحتی نابود میکنن، میکشن و هیچ اعتقادی به یک دنیای تیمی توشون وجود نداره. نهایتا رمز پیروزی که توی جبهه پاول و منجی هم وجود داره از همین مفهوم اتحاد و مردم پشت سرش میاد. این یه نگاه کلی به داستان هستش. اما سوال اینجاست که روایت فیلم دوم درباره چیه؟ یک رازی که در اکثر فیلم ها وجود داره، هر موقع که ما روایت اصلی فیلم رو گم کردیم میتونیم توسط یک فرمول ساده پیداش کنیم. اونم اینه که طول زمان فیلم رو تقسیم بر 4 کنیم و بریم در انتهای بخش اول، جایی که پرده اول تموم میشه و وارد پرده دوم ساختار فیلم نامه میشیم. توی این فیلم که فکر میکنم هولوش 160 دقیقه هست، پرده اول در هولوش دقیقه 40 تموم میشه، جایی که ما میتونیم پیدا بکنیم روایت اصلی فیلم چیه. همونطور که میبینید دقیقاً در انتهای پرده اول جاییه که پاول قرار تبدیل بشه به اصول، جایی که قرار تبدیل بشه به رهبر و پذیرفته بشه به عنوان یک رهبر در جامعه.
همینطور میتونیم بیایم در انتهای پرده دوم، یعنی 40 دقیقه مانده به پایان فیلم و اونجا ببینیم که توی این سفری که در پرده دوم وجود داشت چه اتفاقی افتاد و میبینیم دقیقاً توی همون انتهای پرده دومه که پاول تبدیل شده به اون چیزی که همه بهش باور دارن، یک منجی، و این سفر توی خود شخصیت اصلی هم اتفاق افتاده. پس ما به این نتیجه میرسیم که این فیلم در بخش دوم، یعنی دون 2، درباره تبدیل شدن یک کاراکتر به منجیه. اما روایت سفر قهرمان ما پل بر این اساسه که قرار قبول بکنه به عنوان یک منجی توی این جامعه حضور داره، در حالی که در پرده اول میبینیم خودش اعتقادی به این که منجی و رهبر نجات دهنده این جامعه است وجود نداره و در انتهای پرده دوم به این باور میرسه. این باور بر اساس خرافات، بر اساس اصرار جامعه و بر اساس توهمی که کلیت جامعه به پل میده توی پل شکل میگیره و اون کم کم این قدرت رو در خودش پیدا میکنه که به عنوان یک رهبر خودش رو ببینه. در واقع ما با روند شکلگیری یک دیکتاتور در ادامه روبرویم، دیکتاتورهایی که خود جامعه برای خودشون میسازن تنها به امید وجود یک منجی. اما کاشت‌هایی توی قسمت دوم وجود داره که این کاشت‌ها به نظر میرسه قراره که در قسمت سوم دون برداشت‌های مهمی ازش بشه، مثل اون بازی هرمی که در ابتدا دختر پادشاه داره با پادشاه انجام میده، یک بازی به نام کاوس که توی اون در واقع با هرم‌ها سعی میکنن پادشاه ها رو جابجا بکنن و بازی موقعی عوض میشه که یک ملکه وارد بازی بشه. میخواد درباره حضور حالا ملکه ها در قسمت سوم صحبت بکنه، جایی که آیرلان و چانی حضور دارن. یک تفاوت اصلی هم که انگار داره دو شاخه میشه با کتاب همینه که دیدگاه چانی به نوع رهبری پل باعث میشه که اینا از راهشون از هم جدا بشه انگار در قسمت دوم، در حالی که در رمان اینا هم راستای هم حرکت میکنن و با ملکه آیرلان در واقع یک اجتماع حکومتی رو شکل میدن. اما انگار چانی قراره که راهش رو و مسیرش رو از این مسیر حکومتی جدا بکنه و شاید تبدیل بشه به یک منجی که در مقابل در واقع توهم منجیگری پل بیسته. به نظرم قسمت سوم میتونه حرفای خیلی مهم و جذابی رو برای دنیای امروز داشته باشه، جایی که فیلم مسیرش رو از رمان جدا میکنه. اینکه یک فیلم چقدر میتونه وفادار باشه به یک کتاب به نظر من هیچ اهمیتی نداره، یعنی کاملا میشه یک اقتباس و یک برداشت از یک کتاب رو در سالها بعد با یک دیدگاه جدیدی بهش نگاه کرد و این هیچ ایرادی توش وجود نداره و حتی میتونه که تکمیل کننده اون دنیا باشه. پس ما منتظر حضور ملکه ها در قسمت سوم دون هستیم، جایی که بازی به نظر من عوض میشه. نهایتاً جانمایه اصلی فیلم دون درباره تبدیل شدن یک انسان به رهبر یک جامعه است و دیدگاهی که یک جامعه نسبت به یک رهبر و منجی داره. اینکه آیا انفعالی که توی جامعه وجود داره موقعی که به یک منجی حتی اگر با تصمیمات درست و با نیت خوب در واقع تصمیم به رهبری جامعه بگیره چقدر میتونه تاثیرگذار باشه روی تبدیل شدن اون فرد به یک دیکتاتور و عوض کردن مسیر حکمرانیش. کلیت دون به نظر من در مورد یک همچین چیزیه و اشتباه پل این بود که اجازه نداد مسیر تبدیل شدنش به یک رهبر از مسیر درستی طی بشه. اما پیشبینی من در مورد چانی که به نظرم کاراکتر اصلی قسمت بعدی دون خواهد بود اینه که به نظرم تبدیل به قهرمان اصلی داستان خواهد شد، یعنی کسی که اتفاقا از خود جامعه است و تعاریفی که یک منجی درست برای اون جامعه داشته در چانی بیشتر از پل دیده میشه. کسی که از جنس خود جامعه است، دغدغه اصلیش مردمش هستند و اتفاقا این که به عنوان یک زن اتفاقا این که به عنوان یک زن قرار رهبریت
نجات اون جامعه رو در دنیای امروز نشون بده، به نظرم یکی از دیدگاه‌هاییه که میتونه فیلمساز دنبالش بکنه. پس من کاملا معتقدم که نه. پس به نظر من چانی قراره که قهرمان اصلی دنیای دون در انتها باشه. مرسی که ویدیو رو تماشا کردید. شما هم نظرتون رو بنویسید و فکر میکنم راجع به دون هنوز میشه خیلی صحبت کرد و شاید ویدیوهای بیشتری هم در راه باشه. فعلا.